بسم الله الرحمن الرحیم. آمدیم به بخش داینامیک مموری و در این ویدیو ما میخوانیم فقط فرق بین استاتیک و داینامیک مموری الوکیشن را که فرق بین اینها چی می باشد و ما چرا به داینامیک مموری نیاز داریم و رفته رفته ما میخوانیم ملاک را، کلاک، ریلاک و همچنان فری را. خب امروز ما فقط درباره فرق اینها میخوانیم، طوری که ما میفهمیم که استاتیک وریبل ها و یا استاتیک مموری الوکیشن در زبان سی فقط در وقت کمپایلیشن مشخص میکند. به این معنی که ما قبل از این که پروگرام خود را رن کنیم برای ما هر چی قیمت ها فیکس می باشد و همچنان نقطه دیگر گفته که the memory for static variables is allocated before the program starts. ها ایره ما گفتیم که قبل از این که پروگرام خود را ما رن و یا اکزیکیوت کنیم همه چیز برای ما معلوم می باشه. چه قسم معلوم می باشه؟ مثلا اگر من انت را معرفی می کنم پس برای ما معلوم است که یا 2 می باشد و یا 4 در 32 و یا هم در 64 بیت سیستم ها. پس در آن صورت ما چندین نقطه داشته می باشیم که آن را هم بعد از معرفی کردن داینامیک می خوانیم. داینامیک مموری چی می باشد؟ از همه اول در رن تایم کار میکنه. رن تایم چی میگوید؟ موقع ضرورت. رن تایم به همین معنی وقتی ما رن میکنیم آن را، یک کار را بالایش انجام دادیم، بعدن اگر نیاز بود برای ما مطابق همان کار میکند. ما خب پروگرام خود را از قبل معرفی کردیم، میگیم اینی کار باید شود، پس در وقت رن تایم اگر ضرورت با آن شد پس آن را چی میکند؟ میگیرد. به همین ترتیب it provides more flexibility and control over memory usage compared to static allocation. بسیار فلکسیبیلیتی و یا یک راحتی و کنترل را بالای مموری خود داشته می باشیم نسبت به الوکیشن های استاتیک. و میاییم حالا به همین نقاط. در استاتیک چی میکرد؟ مموری در کمپایلیشن تایم الوکیت میشد و در داینامیک چی میکند؟ فقط در رن تایم توسط این فانکشن ها مموری خود را ما الوکیت میکنیم. به همین ترتیب سایز و استوریج وریبل ها در استاتیک چی می باشد؟ فیکسد می باشد. ولی در داینامیک variables can have variable size and storage duration. بالکل مخالف آن ما داشته می باشیم سایز و استوریج در داینامیک الوکیشن. Memory is allocated in a region known as the stack. خب وقتی که برای ما معلوم شد که سایزش فیکس می باشد، سایز با همین خاطر فیکس می باشد که استیک می باشد 1 2 3 4 5 در یک قالب از اول برای ما تهیه شده می باشد. ولی در داینامیک الوکیشن چی می باشد که در جایی که الوکیت می شد آنجا را هیپ می گوید. خب این که موضوعات دیتا استراکچر می باشد که بحث بسیار بزرگ می باشد. فقط اسمهایش را یاد می گیریم که استیک برای static allocation و هیپ برای dynamic allocation می باشد. میاییم به نقطه دیگه. Memory allocation and deallocation are handled automatically by the compiler. خب میگه allocation و deallocation از قبل و یا هم اتوماتیک توسط کامپایلر آن را برای ما تهیه می کند. ولی در داینامیک الوکیشن چی می کند؟ همه چیز توسط پروگرامر کنترل می شود منولی. هرچی پروگرامر بخواهد آن را انجام داده می تواند. Static allocation has limitations in terms of flexibility and scalability. میگه بسیار یک ساحه محدود دارد در فلکسیبیلیتی و سکیلیبیلیتی، ولی
در dynamic allocation allows the efficient utilization of memory. در dynamic allocation هر قدر ما بهتر ساخته میتوانیم آن را به خود تهیه کنیم. Example of static allocation includes global variables and local variables declared with the static keyword. عبارت از وریبل های گلوبال می باشد و لوکال وریبل می باشد که توسط استاتیک وقتی آن را ما معرفی می کنیم. و در دینامیک خب ما خواندیم فقط توسط این فانکشن ها ملاک و ریالاک را و غیره را توسط همین ها ما دیتای خود را مموری خود را ما اکستند میکنیم و یا هم مشخص میکنیم در چه قسم باید از دیتای خود استفاده کنیم. پس it's important when the size of خب چه وقت مهم است و یا چرا نیاز داریم دینامیک مموری را؟ در وقت برای ما بسیار مهم می باشد که برای ما دیتای ما معلوم نمی باشد که دیتای ما چقدر می باشد و یا هم در آن وقتی که ما می خواهیم مموری خود را خود ما منیج کنیم و یا دینامیکلی منیج کنیم. پس در آن وقت ها برای ما نیاز می باشد تا ما از دینامیک مموری و یا هم دینامیکلی الوکیت کنیم مموری خود را. پس در ویدیوهای بعدی ما از ملاک، کلاک، ریالاک میخوانیم که چه قسم ما میتوانیم. برای فعلا خدا نگهدار.